اگر بخوایم بحث واقعا علمی استاد آسمانی را خوب درست فهم کنیم، یعنی حالا اون نگاه علمی که داشتن، باید چند تا سوال اساسی رو پاسخ بدیم دیگه. حالا از آخر میرم اول. یکی این که ما باید ببینیم پایه ایدئولوژیمون چیه. ببین تو پایه ایدئولوژی یک ایدئولوژی ماتریالیستی وجود داره، یعنی ماده گرایی، یعنی اصل و هویت جهان بر اساس ماده است. خب اون ماتریالیسته شده، کمونیست، لیبرالیست، فاشیست، نازیست، اون ایسمایی که ایجاد شده از اون شالوده ماتریالیستیه که 400 سال پیش بنیان نهاده شده که جهان را فقط میخواهند بر اساس ماده تعریف کنن. حالا استاد آسمانی که صحبت کردن گفتن این که جهان بر اساس ماده تعریف بشود این 7 المان را ایجاد میکنه. اگر جهان هم بر اساس ماده و هم بر اساس معنا تعریف بشود، اون بحثای اول سوره بقره است که اون 7 ایمانه به غیب و پیامبران و فلا اینا. ببینید پس این 2 تا نگاه دیگه. حالا اگر ما سوالمون این باشد، این الان استاد کواری چه سوالی پرسیدن؟ استاد کواری گفتن اسلام به لیبرالیسم نزدیکتر است یا به سوسیالیسم. این سوال این بود دیگه. خب این سوال یعنی این که پس ذهن این سوال این است که یکی از اونا رو ما اصل گرفتیم، که این به کدام نزدیکتر است. در واقع سوال صحیح این است که اسلام که اصله چه المان‌هایی از اسلام تو لیبرالیسم و چه المان‌هایی از اسلام توی کمونیسم، نازیسم، فاشیسم، حالا هر کدوم هست. آیا هست؟ جواب استاد آسمانی بود که هست. ببینید استاد آسمانی میگه طبق صحبت رهبری بالاخره اون از چیز حق میگیرن و لباس باطل بهش میپوشن. پس یه سری فکت ها هم مثال زدن تو بحث سرمایه‌داری. یه سری از فکت ها توی لیبرالیسم وجود داره که با اسلام تطبیق داره. یه سری از فکت ها تو سوسیالیسم وجود داره که با اسلام تطبیق داره. حالا اون قلب واقعیت شده دیگه. مثلا ما ایندیویدوالیست لیبرالیستی تفرد قبول نداریم، ولی به قول معروف کمون یا اون اجتماع، یعنی اصالت اجتماع کمونیست هم قبول نداریم، ولی اصالت اجتماع کمونیست به بحث تفکر دینی که خانواده محوریه نزدیک تره. چرا؟ چون خانواده یه اجتماع دیگه، ولی اون اجتماعی که پروتوریا و نمیدونم جنبش کارگری و اینا ناشور شده نه قبول نداریم. ببینید پس مهم این است که ما کدوما رو اصل بگیریم دیگه. استاد آسمانی می‌خواست بگه که طبق بیانات مقام معظم رهبری بله یک وجهه‌هایی وجود داره، یه آزادی فردی وجود داره، یه حق مالکیتی وجود داره توی نهله‌های فکری ضد دینی. این جنبندی 2 تا استاد بزرگوار این میشه دیگه. یعنی از این زاویه میشود گفت ما اول باید بحث ذهنیمون باشه که ما معتقد به تفکر وحیانی. خب حالا اصلا کمونیست، جوجویسم، نمیدونم کنفوسیوسیسم، بودیسم آیا رگه‌های تفکر حق داره؟ بله. او اصلا حق اگه نباشه که جذابیت واسه بشر نداره. ولی تلبس الباطل، لباس باطل بهش میپوشن. برای چی میگیم مزخرف؟ یعنی که اونو گرفته یک لباس باطلی بهش پوشیده. اون 4 تا المان تفکر شیطانی دیگه. میگه شیطان 4 تا المان داره، یا حق رو میگیره مثلا لباس باطل بهش میپوشه، یا باطل رو میگیره لباس حق بهش میپوشه، یا باطل و حق رو با هم تلفیق میکنه و اون فتنه رو ازش ایجاد میکنه، و یا اینکه اون بستی رو که ایجاد میکنه که تو بحثای چیز توضیح دادم. حالا ببینید یه سوالم یکی دیگه از برادران بزرگوار مطرح کرد که آیا بشر میتواند انقدر احمق باشه؟ حالا من ادبیات خودم به کار میبرم که وقتی که ما میگیم لیبرالیسم کرامت انسانی رو از بین میبره، چطوری بشر میتونه اینو قبول کنه؟ مگه آدم مثلا میاد حیثیت و شرافت رو بپذیره و هر بشری که میخواد باشه؟ خب بحث این است دیگه. اصلا بحث اصلی اینه. بحث اصلی این است که استاد آسمانی حالا به زیبایی توضیح دادن که ما اصلا خلق شدیم واسه چی؟ اون جمله معصومی یا از کجا آمده به کجا میخوای بری؟ اول سوال اینه دیگه. انسان آنتروپولوژیشه. چگونه انسان رو تعریف کنی؟ حالا هر جوری که انسان رو تعریف کنی یه مابعضا داره، یه سبک زندگی ازش در میاد، یه فرهنگ، یه رفتار، یه سنت ازش در میاد. تو انسان رو چطوری تعریف میکنی؟ استاد آسمانی بزرگوار به زیبایی مطرح کردن که انسان در تفکر الهی عبدالله، یعنی همه انسان ها بنده آفریده شدن. منتهاش حالا تفکر مثلا لیبرالیستی اومده چه کار کرده؟
آمده گفته نه تو برای چی باید بنده باشی، نمیدونم برای چی باید تقلید کنی، عقل خود بنیاد تو کفایت میکنه، تو انقدر بزرگی انقدر عظیمی. خب بله اون انقدر بزرگی و عظیمی درسته. تو تفکر اسلامی هم داریم که میگه احسن الخالقین، میگه خدا از روح خودش فتوکپی گرفت داد به انسان، شد خلیفه جانشین خدا. جانشین خدا یعنی چی؟ یعنی هر کاری که خدا میتواند انجام بده انسان هم میتواند انجام بده تو سیر تکاملی. حالا این سیر تکاملی که انسان میتواند هر کاری که خدا انجام بده انسان انجام بده، سیر تکاملیش چیه؟ اون سه تا گام اصلی عرفان دیگه. بریدن از همه چی، اتصال به خدا، متصل شدن به همه چی. یعنی چی؟ یعنی که مثلا من اگه تو زندگیم بالاخره یک سری علایق دارم، علاقه به ماشین، به زنم، به نمیدونم خونم، بچم، پستم، هر چی، همه علاقه، طلا، پول، نمیدونم جایگاه، بزرگی، عزت، اینا. میگه اینا همه ببر. اول تو پله سعودی تکامل عرفانی اینه دیگه. یعنی همه رو بذارم کنار. خب حالا اینا رو همه رو بذارم کنار، نیهیلیست هم همینه میگه، صادق هدایت هم همینه میگه دیگه. میگه آقا اینا همه پوچه. اون داشت اون پله دوم که بعد از این که از اینا همه بریدی، خب این سیمت که هیچ کجا وصل نیست، که انرژی نداری، برقی نداری، میگه این سیمه رو بزن به خدا، یعنی متصل شو به خدا. خب حالا لیبرالیسم چه کار میکنه؟ میاد میگه آقا تو این حوزه نیهیلیستی رو که پوچگراییه، همه چی پوچه، واقعا همه چی. اصلا ما امام خمینی چی میگه؟ همه هیچن، فقط خداست. اون فقط خدای اونجا کمه تو حوزه نیهیلیستی دیگه. حالا تو حوزه لیبرالیستی چی میگه؟ میگه آقا همه پوچ نیستن، تو یه قیدی به اسم خدا داری، اون گام دوم زده، یعنی اون اتصاله. یعنی بعد که تو اینا همه بریدی، حالا باید اتصال کنی به خدا دیگه که اینا همه مفهوم پیدا کنه. میگه اون اتصاله رو تو هر چیزی که علاقه داری، حالا اون فلاسفه مختلفشون، از نمیدونم ارسطو و افلاطون و فیثاغورس و همینجوری میاد تو مؤخرا کانت و هگل و اسپینوزا و فلان. میگه آقا چی برای یه اتصال ایجاد میکنه دیگه. میگه آقا اون اتصاله مثلا پوله، اون مارکت خداست، پول خداست، یعنی خدات میشه دیگه وقتی که همه چیزت با اون تعریف میشه. خدا یعنی چی؟ یعنی حاضر باشه همه چیز زندگی تو واسه اون بدی. مثلا منی که حاضرم برای پستم همه زندگیمو بدم، خب خدا میشه واسه اون پست، میشه خدا. حالا فرق تفکر لیبرالیستی بعد از سیر نیهیلیستی تفکر عرفانی اونجاست که اون اتصال به خدا ایجاد میشه. حالا ما اتصالا رو زدیم به خدا، میشیم عبدالله، همین تفاسیر علمی که استاد آسمانی مطرح کرد. حالا تو سیر سقوطیش، یعنی سیر پایین روندش چیه؟ همه اونا در راستای خدا واسه من عزت دارن. این خیلی مهمه دیگه. یعنی چی؟ یعنی اینکه زنم دوستش دارم اساسی در راستای خدا، بچه‌مو دوست دارم اساسی در راستای خدا، پول، اینا همه رو دوست دارم ولی با اتصال به خدا. این میشه. حالا امام خمینی این 3 مرحله اصلی 7 مرحله گفته، تو اون سر و صلاتش، یکی دیگه گفته 5 مرحله، یکی گفته 10 مرحله، که اوناش مهم نیست. یعنی اینکه شما از همه این چیزای پوچ میبری، خب بریدی، یعنی هیچ واسه ارزش قائل نیست. پس اگه کسی واسه این دنیا ارزش قائل نباشه، خیلی جلوی دیگه، یه مرحله به قول معروف عرفان رفته. حالا این اتصاله اگه ایجاد بشه، نیهیلیسم از بین میره. اتصاله که ایجاد شد، همه اون بحثایی که لیبرالیسم میخواد بیاد یکیشو واسه شما بولد کنه، بگه پول خداست، مارکت خداست، اون میشه نه، هیچ کدوم خدا نیستن، ولی به خاطر خدا که اینا مخلوقات خدا هستن، من همه اینا رو دوست دارم. درخت رو دوست دارم به خاطر اینکه مخلوق خداست. اونجاست که اون بحثای عرفانی مطرح میشه که در گل خدا میبینی، در درخت، در زن، در بچه، در پول، همه خدا میبینی، به جز خدا چیزی نمیبینی. اون بحثای عرفانی، نمیدونم انالحق زدن منصور حلاج و نمیدونم این بحثا دیگه، حالا خیلی طول میکشه. پس این نکات خیلی مهمیه، یعنی بحثی که دوستان مطرح کنین. حالا بحث چیه؟ بحث اینجاست که مثلا تفکر لیبرالیستی چگونه آمده این حقارت و عدم کرامت بشری رو بهش تزریق کرده. خدا میگه وقتی که تو از همه چیز بریدی، به من اتصال پیدا کردی، عین یه قطره آبی که میفتی تو اقیانوس، دیگه شما نمیتونی اون قطره آب رو جدا کنی، اون مولکولاش تو سطح کل اقیانوس پخش شده. میگه هدف از این دنیا، هدف از این انسان این است که از اون اصل اساسی خدا که روح مثل الاعلی در قرآن جدا شده، آمده اینجا این تجربه رو به دست بیاره که بشه دوباره تو اون اقیانوسه. همه مثلا بحثای
دراماتیک هنر رو که می‌بینید همینه دیگه. مثلا شریعتی میاد میگه بیابان، اون کویرش میگه انسان اینه که افتاده وسط یه بیابون، این مسیر، این راه باید راه بری دیگه، مسافریم ما، اینو باید بری. حالا مثلا رفتی رسیدی به یه چشمه‌ای، اگه موندی، اگه اون شد وسط اصل، میشه لیبرالیست. یکی اونا موندی، تو اون چشمه بشو، خودتو کوزاتو آب کن، نمیدونم غذا بردار، مسیر رو حرکت کن، تش میشه چی؟ وقتی که رسیدی اینا هیچ کدوم اصل نیست، از چشمه بریدی، یه کوه طلا رسیدی بریدی، از اون آدم خوشگله بریدی، از اون نمیدونم فلان بریدی، مسیر تو رفتی، تش میشه افتادن قطره تو اقیانوس خداگونه شدن. حالا اون بحثی که ما داریم تو تفکر دینی، هر کدوم اینا رو موندی یعنی شدی بنده اون اسیر تفکر لیبرالیستی شدی. حالا لیبرالیست واسه شما میاد چطوری مزینش میکنه؟ اون بحثایی که توی چیز داریم، نفس ها داریم، نفس اماره، لوامه، مزینه فلان، میاد واسه تو تزیینش میکنه. یا آقا مگه دیوانه ای حالا دوباره بری تو این جاده کویری، آب به این خوبی، چشمه به این خوبی، درخت به این خوبی، میوه همینجا بمون. ببین اینو واسه تو بهش میگن عقل خودبنیاد، یعنی میگه آقا تو دو چهار تا میکنی، میگه آقا راست میگه، برای چی من برم؟ یعنی راه دیگه گم میشه، یعنی اون مسیری که اول باید شناخت پیدا میکردی که این مسیر رو بری، اون مسیر گم میشه. حالا لیبرالیسم یعنی این، نیهیلیسم یعنی این حرکت سیر صعودی یعنی. حالا اون دوستم میگه چطوری این حقارت رو تحمل میکنه؟ اول از این قید عبداللهی که استاد مطرح کرد تو رو میبره، یعنی میگه آقا تو اصلا بنده نیستی، تو اصلا خود خدایی، این مال الان نیست، خلقت هم همینه. اصلا ببینید وقتی که سم پرومته و سم آل سامیات، شیطان چه کار میکنه تو خلقت؟ به آدم میگه چی؟ به آدم میگه خدا برای این به تو گفته از این میوه ها نخور که این میوه علمه، تو اگه این علم رو پیدا کنی به خدا احتیاج نداری، با علمت میتونی حرکت کنی. اون بحثایی که استاد کواری بزرگوار مطرح کردن، اون بحثایی که استاد آسمانی تو بحث تکنولوژی مطرح کردن، یعنی تکنولوژی میشه واسه تو خدا. تو بر اساس عقل خود بنیاد به اون مادت المواد هستی که تخنه است میرسی، به دست آوردن تخنه واسه تو تکنولوژی رو ایجاد میکنه و در آخر زمان اون تکنولوژی خداست. حالا من نیدی مثلا میگن بترس از امریکا، میگن آقا چرا بترس؟ میگه تکنولوژیش خیلی بالاست، با یک بمبش مثلا کل ایران رو نابود میکنه. یعنی اینه دیگه. خب حالا این سیره که همه اینا رو بخواد جهت بگیره، شما رو وابسته بکنه به اونجا، میگه آقا تو با این چشمه، با این غذاهایی که اینجا هست میتونی نجات پیدا کنی، به سعادت برسی. چرا خب بیفتی توی کویره بری؟ حالا اینا همه هست. مثلا شریعتی میگه کویر اخوان ثالث، میگه زمستان است، نمیدونم نفس چون از سینه برآید ابر گردد دیدگان، هیچ کس رو نمیبینه، تعبیرت نمیگیرن، دهنت خوش شده فلان. اون حالا تعابیر هنری و اینا همه متفاوته. پس نگاه کلی اینه دیگه، یعنی نگاه کلی اینه که بسم الله الرحمن الرحیم، من میخوام انسان محور باشم یا خدا محور؟ اول سوال اوله. جوابش استاد دادن، گفتن اگه بخوای انسان محور باشی اوناست دیگه، اون تعلقات و اون موضوعات که تو تفکر لیبرالیستی باید بذاری کنار. این اگه میخوای خدا محور باشی اینجوری، اگه میخوای انسان محور باشی اون تعلقات هفتگانه که اول سوره بقره است باید بذاری کنار. میگه الف لام میم ذالک کتاب لا ریب فیه هدی للمتقین، من کتاب و همون هفتایی که گفتن پیامبران و یؤمنون بالغیب و اینا همه. پس اون معرفت شناسیت متفاوت میشه دیگه معرفت شناسیت فقط مادی نیست، یؤمنون بالغیب هم داری دیگه. نمیان تو تفکر ماتریالیستی بگن آقا روح وجود نداره، زیر تیغ جراحی میاد میگه بله وجود داره، چون من به اون 7 المان ایمان دارم، معتقدم جهان آخرت وجود داره، غیب وجود داره، ملائکه وجود داره، روح وجود داره. ببین همه برای تو اصلا ترسیم آینده میشه، یه جوری دیگه نگاه میکنی، یه جوری دیگه حرکت میکنی، فلسفه زندگیت کاملا تغییر پیدا میکنه. وقتی که تو بگی آقا نه من یه انسانیم، از همه جا بریدم افتادم کنار یه چشمه، الان میوه هست، درخت هست، آب هست، برای چی تو کویر حرکت کنم؟ خب این میشه، یعنی این که شما خودتو به قول معروف یه اصطلاح خاصی داره، دنیا گرایانه تعریف کردی، انانیت بهش میگن. حالا چی تو دین اسلام چیه؟ تو دین اسلام میگه این خوبه، این بد نیست، ولی این هدفت باشه بدبخت میشی. این که تو بری آب بخوری، میوه بخوری، اونجا استراحت کنی، سر و بدنتو بشوری که بد نیست. اسلام هم اینا رو گفته. اون بحثایی که استاد کواری میگه این اصلا تو دین اسلام هست. تو که هدف قایی تو نباشه، هدف قایی تو رسیدن به اون اقیانوس است. خب حالا چه اتفاقی میفته؟ چطوری میتونی برسی به اون اقیانوس؟ میگه هم این چشم دنیابین را داشته باش و هم چشم عقباگرا. پس اسلام میشه دو چشمی، برای همین 2 تا چشم خدامون داده، دنیاگرایی، عقباگرایی.
امام علی میگه، حالا من الان میشه با قصه محدثی، محدث میگه برام یه کاریکاتور میکشه. ببینید امام علی، حالا نمیگم شاید معصوم، نمیدونم شاید اسمش اشتباه باشه، یکی دیگه گفته باشه حدیث رو، میگه که شما جوری زندگی کن که انگار تو این دنیا همیشه هستی. یعنی اینقدر تلاش دنیایی کن، اینقدر نمیدونم خونه بخر، زندگی کن، تجارت کن که انگار همیشه هستی. و برای آخرت جوری زندگی کن که انگار فردا داری میبینی. پس اسلام دو تا چشم دنیاگرا و چشم عقباگرا. حالا دو تا اپیستمیولوژی و معرفت شناسی از این به وجود اومده. اپیستمیولوژی و معرفت شناسی تفکر غربی که همین لیبرال ها محسوب میشن، الان تشونه دیگه، همه اونا مردن، همه اونا تو درگیری تایگر شات مردن. خب لیبرالا میگه چی؟ دلار کشیده، یه هرم گذاشته، یه تکچش گذاشته جلوش. دجال که درگیری آخره یعنی چی؟ یعنی اونا فقط دنیاگرایی رو قبول دارن، یه چشمیه، یه چشم گذاشته دیگه. میگیم دجال یه چشمیه، دلاره یه چشمیه. اون فقط معتقده که آقا همین چشمه رو که دیدی وایستا دیگه، تکون نخور، حال کن، لذت ببر، میوه‌ها رو بخور، همه کاری کن. اینور معرفت شناسی حوزه شرقی میگه چی؟ میگه فقط معناگرایی. تو ورزشش میگه آقا بشین ذهن کن، نمیدونم تمرکز کن، یه پرانایی وجود داره بره تو وجودت، تو قوی میخوای بشی، پرواز کنی، باید اون پرانای نمیدونم اون ورزش‌های ژاپنی و کره‌ای و اینا، اونا همشون چون این تفکر اونا هم یک چشمه، یعنی اونا هم چشم فقط معناگرایی رو دارن. خب اسلام میگه اون باطل است، اینم باطل است، دو چشمی تو. حالا اینا میان معادلات رو چیکار میکنن؟ مثلا میخواد تو رو گولت بزنن، میگن بسم تعالی تو مریض میشی، میری نمیدونم به خدا میگی شفام بده یا میری دکتر، یعنی دنیایی رو قبول دارن، باید بری یعنی که پس باید بری دکتر شربت بخوری. اونا میان میگن آقا تو مریض میشی، اینا همه شیمیایی چرت و پرت، اینا رو نخور، تو فقط بیا پرانا کن. خدا، حالا اون خدا رو که نمیگه برای اینکه بخواد اون چیزا رو تقلیل بده، این پرانایی در هوا وجود داره، این عضلاتتو قوی میکنه، سمومتو دفع میکنه، تو بیماریت خوب میشه. مسلمونه و اون که معتقد به تفکرات الهی میگه چی؟ میگه نه آقا، هم میرم دکتر دارو و شربت میخورم، هم میگه خدا شفای منو تو این شربته قرار بده. مغایرتی نداره. دو تا چشمم، من دو چشمی ام تو دنیا، تک چشم دنیاگرا نیستم، تک چشم معناگرا هم نیستم، هم معنا رو قبول دارم و هم دنیا رو قبول دارم. منتهش هدف من رسیدن به خداگونه شدنه. که دیگه استاد وقتی که جمع بندی کرد، استاد آسمانی گفت برای رسیدن اون معناگرایی یعنی عبدالله، یعنی از همه قیود ببری بشی بنده خدا. و مطرح کردن که فطرتا اینجوریم، یعنی تو نمیتونی از این بنده بودن رها بشی، فطرتت بر اساس بندگی خلق شده. میتوانی مصداقش عوض کنی، خدا این اجازه رو داده، من بنده خدا باید باشه، از همه اینا ببرم، اصلی ترین چیزی که همه چیزم، پولم، پستم، مقامم، زنم، بچم و خواهرم فدا بکنم خدا باشه، میشم عبدالله. ولی عبد هستم، میتونم بشم عبدالزن، عبدالماشین، عبدالپست، عبدالمقام، عبدالپول، عبدال نمیدونم قیافه، عبدالزیبایی، عبدالشهرت، هرچی. او عبده هست، نمیتونی تو از اون فرار کنی. حالا اونجا رو توی تفکر دینی به اونا دیگه عبد نمیگن، دیگه میگن برده. مثلا میگن تو یا بنده خدایی یا برده شیطانی، برده پولی، برده زنی، برده پستی، برده مقام. همونجوری که استاد فرمودن اینه دیگه که قبلش صحبت کردیم که یعنی شما از این بریدگیه که صورت میگیره برسی به اون اتصاله و با اون اتصاله دوباره اون بریدگی ها رو بیاری متصل کنی به خدا، اون سه تا مرحله. حالا بحثی که استاد مطرح کردن یه نکته حائز اهمیتی داره که اون چشمه‌ای که ازش صحبت کردیم تو اون کویره، حالا اون چشمه لزوما چیز مادی نیست، یعنی مثلا فقط نگاه ماتریالیستی نیست. ممکنه اون چشمه مثلا قرآن باشه، نمیدونم اهل بیت باشه، حدیث باشه. چطوری میتواند اینجوری باشه؟ اون از فرمولای 15 گانه تفکر لیبرالیستیه. یعنی مثلا منی که معتقد به ساینتیست هستم، برام مهم نیست که این آیه قرآن روی من اثر بذاره یا نه، مهم اینه که مثلا تو روزگی 10 بار قرآن رو مثلا از اول تا آخر بخونم، ختم قرآن کنم. اونم همونه. منتهشون فرقش اینه که اون چشمه مادیه میشه تبدیل به چشمه معنوی، ولی تو به حکمت نمیرسی، میرسی به ساینتیست. 2000 دفعه قرآن خوندی میشی شیطان. شیطان چه کار کرد؟ 6000 سال عبادت کرد، ولی این عبادته اون مراحل تکاملی رو نداشت. حالا استاد اون 7 مرحله‌ای که مطرح کردن که انقطاع لیبرالیستیه، تو بحث خانواده‌اش
عظیمترینش زنه دیگه. اصلا زن محور خانواده است، زن محور هستی هست و زن حضرت فاطمه برای چی میگیم بیبی دو عالم، یعنی محور همین دنیا و همون دنیا. برای چی میگیم مثلا مهریه حضرت زهرا آب است، حیات هم در این دنیا و هم در اون دنیا به وسیله حضرت زهراست. در خدمتتون هست.